آقا سلام، خیر مقدم، خوش آمدید. علیکم السلام و رحمت الله. خدمت بینندگان عزیز عرض سلام و ادب دارم و آرزوی موفقیت. سلامت باشید، محبت دارید. خیلی مختصر مفید سلام علیک کردین مثل همیشه و خوشحالیم از زیارتتون و اینکه میتونیم باز هم درباره موضوع خیلی خیلی مهم استقامت در قرآن از شما بشنویم و یاد بگیریم. بسم الله. بله، یکی از آموزه های مهم قرآن برای اینکه مقاومت انسان ها بالا بره یادآوری نصرت هاست. درست. آدم یه وقتایی تو اوج سختی ها وقتی قرار میگیره ممکنه یهو بگه که خدا هم که ما رو رها کرده، خدا هم که ما رو فراموش کرده. بعضیا دیدید میگن خدا هم خدای پولدارا، خدا هم خدای مثلا اروپایی‌ها، خدای ما مثل که به یاد ما نیست. هر انسانی در زندگیش یک گردنه‌های مهمی رو پشت سر گذاشته که نصرت الهی در اون گردنه‌ها به دادش رسیده. منتها انسان چون فراموشکاره اینا رو از یاد میبره. یکی از راهبردهای قرآنی اینه که اینو انسان پیوسته به یاد بیاره. بله، من در فلان تاریخ داشتم میمردم، مثلا خدا به دادم رسید. در فلان حادثه نزدیک بود توی تصادف مثلا تیکه تیکه بشم، خدای متعال منو نجات داد. یا مثلا در فلان قضیه نزدیک بود که تمام داراییمو از دست بدم، خدا منو متوجه کرد. آدم باید پیوسته یاد بیاره اون نصرت‌های الهی رو، مخصوصا در جریانات مهم اجتماعی. ملت ایران میگه خب ما 44 ساله داریم میریم جلو، این همه سختی. آقا یاد بیارید که چه وضعیتی داشتید در فلان برهه و اون برهه رو پشت سر گذاشتید. ما شرایط بسیار بسیار سخت‌تر از امروز رو پشت سر گذاشتیم و به حول و قوه الهی از اون شرایط سخت عبور کردیم. مثلا بمباران‌های رژیم بعثی عراق رو یادتون بیاد؟ بله. هواپیما میومدن تو همین تهران، هوای عراقی، ما هم همینطور نگاه میکردیم، میومدن بمب مینداختن میرفتن. من یه دونه موشک زرد رنگو قشنگ تو ذهنم ثبت شده، قشنگ دیدم از بالا سرم رد شد. خب این صحنه‌ها رو ما پشت سر گذاشتیم. امروز ما یک قدرتی پیدا کردیم که هواپیمای دشمن از فرسنگ‌ها دورتر بلند میشه، رادارهای ما رو شناسایی میکنه و میتونیم با موشک‌های زمین و هوا بلافاصله اون هواپیما رو در همون پایگاهی که از اونجا میخواد حرکت بکنه ساقط بکنیم. موشک‌هایی داره امروز جمهوری اسلامی که میتونه نقطه زن هست. این موشک‌ها با فاصله کمتر از مثلا 1 متر یا حتی کمتر دقیقاً در اون نقطه‌ای که باید دشمن رو مورد هدف قرار بده این کار انجام بده. زیردریایی‌هایی ما داریم که از زیر آب میتونه شد. ما کجا بودیم الان کجاییم؟ یه صدای یهو تلویزیون یا رادیو مثلا روشن بود پخش میکرد، من تن و بدنم همینجور مثل این موبایل ویبره میرفت که صدای آژیر قرمز بود. بعد علامتی که همکنون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است، سریع زیرزمین‌ها و پناهگاه‌ها. واقعا چه دورانی رو گذروندیم. بله، خونه‌ها شاید بعضی جوان‌ترا البته خیلی پیر نیستیم ولی بالاخره لو دادیم رفتیم. نسبت به ما هستن عزیزانی که جوان‌ترن. یه موقعی تمام خونه‌ها یه پناهگاه توش من قشنگ کرده بودن. تو زیر زمین میرفتن یه چیزی میکردن، چقدر هزینه میکردن. پناهگاه که هواپیمای عراقی میخواد بیاد یا موشک بارونه برن تو پناهگاه. ببینید خدا در قرآن سوره انفال آیه 26 چقدر قشنگ این راهبرد رو خودش استفاده میکنه. وذکروا اذ انتم قلیل مستضعفون فی الارض تخافون ان یتخطفکم الناس. به مسلمونا میگه. کی میگه؟ تو مدینه. سوره انفال از سوره مدنیه که دیگه حکومت تشکیل دادن، قدرت پیدا کردن. میگه یادتونه یه موقعی کم بودید شماها، مستضعف بودید، ناتوان و بالاخره زبون شمرده میشدید. تخافون ان یتخطفکم الناس، انقدر عددتون کم بود که میترسیدید بیان اصلا شما رو بدزدن و برباین، یعنی راحت میبادن شما رو مثلا آدم روباها برمیشن میبردن. فآواکم، خدا به شما مأوا داد، پناه داد. و ایدکم به نصره، خدا شما رو تأیید کرد با نصرت خودش. رزقکم من الطیبات، امروز چه وضعیت خوبی پیدا کردید، انواع اقسام روزی ها در اختیار شماست، با آرامش دارید زندگی میکنید. به یاد اون روز بیافتید تا شاکر بشید.
انسان وقتی به یاد گذشته ها افتاد شاکر میشه. سیم خاردار نداشتیم، بهمونم نمیدادن. الان تجهیزات نظامی صادر میکنیم به کدوم کشورها؟ کشورهای خیلی مهم مثلا. بله، من یه سفری رفته بودم روسیه، اونجا میگفتن که مردم روسیه نگاهشون به جمهوری اسلامی یه ابرقدرته، یعنی میگن جمهوری اسلامی روسیه که خودش یه قدرت‌های بزرگ نظامی جهانه. شما میدونید که بزرگترین قدرت‌های نظامی جهان امریکا هست و روسیه. بله. ما رو به چشم ابرقدرت میگن شما دیگه کی هستید که ما از شما پهپاد میخریم. آره. بله، این قدرتی است که خدا به ملت ایران داده. حالا از این قبیل آیات ما خیلی داریم که خدا الطافش رو به جبهه حق یادآوری میکنه. مثلا در سوره مبارکه عرض کنم خدمت شما بقره آیه 49 و اذ انجیناکم من آل فرعون یسومونکم سوء العذاب، به بنی اسرائیل میگه یادتونه در چه شرایطی بودید؟ فرعونیا چی کار میکردن با شما رو شکنجه میکردن، بچه هاتون رو سر میبریدن. حالا هی شما میگید شرایط سخته، اون موقع یادتون رفته؟ یا مثلا در سوره مبارکه آل عمران آیه 123 ولقد نصرکم الله ببدر و انتم اذله، خطاب به مسلمونا میگه مسلمونا تو بدر خدا چجور شما رو یاری کرد؟ شما ذلیل بودید، 313 نفر بودید، دشمناتون 1000 نفر بودن، 3 برابر شما جمعیتشون بود. تسلیحات و تجهیزاتی که داشتن شما هیچ کدوم از اینا رو نداشتید. چقدر اونا اسب داشتن، شما پیاده بودید، شما بر اونا پیروز شدید. یادتون رفته؟ اگر بخوام قرآن رو ترجمه کنیم به زبان روز، یه ترجمه تحت اللفظی داریم، یه ترجمه به زبان روز داریم. قرآن رو بخوایم به زبان روز ترجمه کنیم اینجوری باید بگیم ملت شریف ایران 80 کشور جهان جمع شده بودن که شما رو زمین بزنن، نتونستن. یه وجب از خاک شما رو نگرفتن، نتونستن بگیرن. شما هیچ یاری آوری تو عالم نداشتید، همه قدرتمندان عالم مقابل شما سفارایی کرده بودن، خدا شما رو یاری کرد. شما در اون جنگی که همه عالم دور هم جمع شده بودن که شما رو زمین بزنن پیروز شناخته شدید. بعد از چند سال دشمن شما در سازمان‌های بین المللی به عنوان متجاوز معرفی شد. خدا با شما کاری کرد که امروز نام رهبر شما در خیابان‌های کشور متجاوز زینت بخش تابلوهاست. میدونید در نجف اشرف ما یه بزرگراهی داریم به نام امام خمینی. کجا بودید الان کجایید؟ بعضیا این حقایق رو نمیبینن، میگن که این که حضرت آقا فرمودن ما نزدیک قله ایم، کوش قله کجاست؟ چشتون رو باز کنید ببینید. به قول شما زمانی ما سیم خاردار بهمون نمیدادن، الان پهپاد صادر میکنیم. ما الان دیگه در آستانه ساخت هواپیمای نظامی و مسافری هستیم. هواپیمای مسافری دیگه در آخرین مراحلشه که شاید همین ماها یا شاید سال بعد هواپیماهای مسافری خود ایران در آسمان کشورمون پرواز بکنه. کشوری که تحریم بوده، کشوری که ساده ترین قطعه های تجهیزات مورد نیاز حالا صنعتی رو بهش نمیدادن، امروز صادر کننده خودرو هست. میدونید بعضی از خودروهای ما به کشورهای مختلف جهان داره صادر میشه. صادرات علم و تکنولوژی، جوانای ما میرن تو کشورهای دیگه پالایشگاه میسازن. ما چند پالایشگاه الان در کشورهای دیگه ساختیم، جوانهای ما رفتن ساختن. ما در خلیج فارس در توسعه مناطق عرض کنم که در توسعه تجهیزات و نفت و گازه، اینو کی انجام داده؟ همین جوانهایی که دشمن اینا رو تحریم کرده، حتی اجازه نمیده که اینا تو بعضی از رشته‌های دانشی در کشورهای پیشرفته تحصیل. خدای متعال در طول این سالها به ما کمک کرده است، در برهه‌های مختلف کمک الهی را، دست قدرت الهی را پشت سر این ملت آدم مشاهده میکنه. دچار مشکلات فراوانی است. فرمود ببینید ناکامی‌های دولت آمریکا چیز کوچکی نیست. در همین سالهای اخیر در قضیه فلسطین شکست خوردن. این آقا در سال 87 فرمودن. اون زمان هم اونا تو قضیه فلسطین می‌خواستن کار بکنن، شکست خوردن. در زدودن فکر فلسطین از ذهن ملت‌ها شکست خوردن. امروز این شکست خیلی پررنگ‌تر شده. اون روز آقا میگه در
زدودن فکر فلسطین از ذهن ملت ها شکست خوردن. امروز کار به جایی رسیده که دیگه بسیج لندن و پاریس و اینا اومده به میدان. در تسلط بر سرنوشت ملت عراق شکست خوردن. آن حکومت مطلقه یک جانبه که میخواستن در عراق به وجود بیاورن ناکام ماندن. میدونید دشمنان میخواستن حکومت عراق دستشون باشه. الان حکومت عراق یک حکومت برادر، دوست، همراه ملت ایران. کی فکر میکرد که یک کشوری که موقع 8 سال با ما جنگیده امروز دوستترین کشور با ما باشه؟ کی این کارو کرد؟ خدا این کارو کرد. وذکروا اذ انتم قلیل مستضعفون فی الارض تخافون ان یتخطفکم الناس فآواکم و ایدکم بنصره و رزقکم من الطیبات لعلکم تشکرون. یاد بیارید اون روزی که شما ناتوان بودید، میترسیدید از دشمنتون، خدا به شما قدرت رو ارزانی داشت. یاد اون موقع بیفتید شاکر میشید. الحمدلله رب العالمین. الحمدلله رب العالمین. خیلی هم عالی. دست شما درد نکنه. به نظرم بد نیستی که از همین آیات رو با هم دیگه مرور بکنیم. بله، سوره انفال آیه 26 رو با هم دیگه مرور کنیم و برگردیم ادامه فرمایشات حاج عزیز رو بشنویم. بسم الله. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. من داشتم توی این خلال پخش این آیه هم به این فکر می‌کردم و فرمایشات حاج آقا که این که فرمودین 80 کشور دنیا با ما جنگیدن و ما 8 سال دفاع مقدس داشتیم و تا حالا انواع اقسام فشارها و تحریم‌ها و اینا هر کاری از دستشون میومده کردن، ما یه وجب از سرزمینمون ندادیم. یه قیاس کوچولوی ریزی هم بشه با قبل انقلاب خوبه که هر چی ما داشتیم دادن، دو دستی تقدیم کردن، چقدر از مرزهای کشورمون دادن و تقدیم کردن، اونم نه به 80 کشور دنیا و یکی دو تا کشور دنیا، و ما با این همه جنگ و تحریم اینا رو تونستیم حفظ بکنیم و مردم البته استقامت ورزیدن. الحمدلله. خدا رحمت کنه سردار دلها شهید قاسم سلیمانی. اولین موزه دفاع مقدس رو در کرمان ایشون احداث کرده که من توصیه میکنم عزیزانی که سفری به کرمان دارن 2 جا رو حتما برن ببینن. یکی مزار این مرد بزرگ که خودش تبدیل به یه حرمی شده اصلا. فوق‌العاده است. شبانه روز مردم میان برای زیارت این مرد آسمانی. دوم اون موزه دفاع مقدسی که سردار دلها در کرمان ایجاد کرده. یکی از چیزایی که اونجا همون ابتدای موزه گذاشته، نقشه ایران رو در حدود 200 سال قبل روی تابلو بزرگی گذاشتن. نقشه ایران رو در اول انقلاب و نقشه ایران در دوران کنونی. شما کاملا مشاهده میکنید که از 200 سال قبل مساحت ایران 2 برابر امروز بوده و هر چی گذشته هی کوچیک شده. در هر مناسبتی، به هر بهانه‌ای، این پادشاهان زبون و ذلیل ایران که بر این مردم مسلمان مظلوم حکومت میکردن یه تیکه از خاک ایران رو دادن رفته. کی این خاک ایران رو داده رفته؟ امروز نصف شده ایران. اما از روز اولی که انقلاب شد و کار دست مردم افتاد، مردم خودشون از کشور خودشون حراست کردن، تا به امروز یک وجب از خاک ما رو کساندن. الحمدلله. این همینه که به یاد اون گذشته بیفتید شاکر میشید. الحمدلله که خدا چه قدرتی به ما عطا کرد. امیرالمومنین سلام الله علیه در نهج البلاغه بیانی دارن که شبیه همین مطالبی که عرض شد. میفرماد که ولقد کنا مع رسول الله نقتل آباءنا و ابناءنا و اخواننا و اعمامنا. ما در رکاب پیغمبر جهاد میکردیم، گاهی خویشاوندان خودمون رو در جنگ میکشتیم. اونا کفار بودن، مقابل ما قرار میگرفتن. فما یزیدنا ذلک الا ایمانا و تسلیما. این مسئله جز ایمان و تسلیم بر ما نیفزود. و مضیا علی اللقم و صبرا علی مضض الالم. این موجب شکیبایی بر سوزش این دردها و حرکت در راه راست بود و ما بیشتر استقامت ورزیدیم. ولقد کان الرجل منا والآخر من عدونا یتساولان تساول الفحلین یتخالصان انفسهما. گاهی یکی از ما در برابر دشمن خودش مثل 2 تا شیر نر با هم درگیر می شدن
و در صدد گرفتن جان یکدیگر بودند که ببینن کدام یک از این دو میتواند دیگری را به کام مرگ ببرد. این شرایط سخت ما پشت سر گذاشتیم. فمرة لنا من عدونا، یه وقتا ما پیروز می شدیم، مرة لعدونا منا، یه وقتا دشمن ما پیروز می شد. اینجوری ما جهاد کردیم. فلما رأى الله عز وجل صدقنا انزل بعدونا الکبت. وقتی خدا صداقت ما رو دید، دشمن ما رو منکوب کرد. و انزل علینا النصر، پیروزی رو بر ما فرو فرستاد. حتی استقر الاسلام ملقیا جرانه، تا کار به جایی رسید که اسلام استقرار پیدا کرد و اسلام مثل شتری که برای استراحت بر روی زمین می نشینه و استقرار پیدا میکنه، اسلام استقرار پیدا کرد. و متبوعا اوطانه ولعمری لو کنا نأتی ما اتیتم، میگه اگر ما میخواستیم مثل شماها زندگی بکنیم، ما قام للدین عمودان، هیچ ستونی از ستونهای دین برافراشته نمیشد. ولخضر للایمان عودان، اصلا هیچ شاخه از شاخه های ایمان سبز نمیشد. و ایم الله لتحتلبنها دما ولتتبعنها ندما، به خدا قسم با این وضعی که دارید به جای اینکه شیر بدوشید خون میدوشید و به دنبالش دچار ندامت میشید. این فرمایش امیرالمومنین. برای این گفتم که بدانیم سختی ها رو باید کشید تا به آسایش دست پیدا کرد. بله. و انسان وقتی به آسایش دست پیدا کرد به یاد اون لحظات بیفتد که خدا چگونه عنایت کرد، اون سختی ها رو از یاد نبرد. زمان جنگ رو از یاد نبریم، پیتای نفت رو از یاد نبریم. عرض کنم که حتی بعضی جاها آب رو باید دبه دبه میرفتیم میخریدیم میآوردیم. صفهای مختلف در همه چیز، قند و شکر و نمیدونم روغن و اینا رو از یاد نبریم. امروز الحمدلله وفور نعمت، امروز شرایط ما با اون زمان اصلا قابل مقایسه نیست. توسعه‌ای که در شهرها در روستاهای ما اتفاق افتاده، امروز قریب به اتفاق شهرها و روستاهای ما از نعمت گاز برخوردارند. تمام کشور ما از این نعمت، میدونید هیچ کشوری در جهان به اندازه ما توسعه گازرسانی نداره. ما در گازرسانی اولیم تو جهان. هیچ کشوری، اروپایی‌ها تو زمستون با لباس گرم سعی میکنن خودشونو گرم کنن، بس که انرژی اونجا گرونه. گاز که نیست، خیلی جاها با برق باید مثلا خونه هاشونو گرم بکنن. یه جاهایی هم که گاز هست قیمت ها خیلی بالا. این نعمتی که ما در ایران داریم و سایر نعمت‌هایی که الحمدلله هست، نعمت‌های ارزشمندی است. من فکر می‌کنم یکی از چیزهایی که به همین سلحشوران و شجاعان و پهلوانان و قهرمانان و مجاهدان مقاوم فلسطین و جای مختلف که در حال مقاومت هستن، حالا این روزا بیشتر غزه و فلسطین مطرحه، به اونا امید میده اتفاقا مرور همین وقایع انقلاب اسلامیه. یعنی اونا میبینن و یادشون هست و مرور میکنن وقتی میبینن که این همه حجم علیه ایران اما استقامت مردم ایران جواب داد و اینقدر رشد کرد و به این بالندگی رسید. خب این یک امیدی است برای اونا، یعنی عمل به همین آیات. همینطوره. یا آیه دیگه هم عرض کنم و دیگه عرض خاتمه بدم که اونم وقت رو به اتمام بله. ذالک بان الله مولا الذین آمنوا و ان الکافرین لا مولا لهم. رهبر انقلاب فرمود که قدرت خدا پشت سر آدم‌های تنبل نمی آید، پشت سر ملت‌هایی که حاضر نیستن فداکاری کنن نمی آید. قدرت خدا پشت سر آن کسانی می آید که وارد میدان می شوند، حرکت می کنند، تلاش می کنند، خودشان را برای همه کار آماده می کنند. اینها متکیان به قدرت الهی. ذالک بان الله مولا الذین آمنوا. خدا مولای شماست. شما مولایی دارید که همه عالم وجود تحت قدرت اوست. این مولای شماست و کافران چنین مولایی ندارند. الحمدلله رب العالمین. یه چیزی هم تو ذهن منه، یه پزشکان متخصصین اونا هم این حرف رو تایید میکنن. یه حرفی رو میگن که خدا سیستم بدن رو جوری طراحی کرده، خب یه نقصی یه جایی وارد میشه، مثلا شما یه گوشتون رو که از دست میدین قدرت شنوایی این بیشتر میشه. این یکی شما مثلا یه بخشی از بدنتون، مثلا بقیه
این پیکره دست به دست هم میدن که اون نقصه رو جبران بکنن، اون خلأ رو یه جورایی بپوشونن و تقویت میشه اون. مثلا کسی بیناییش رو از دست میده، حس بویایی و شنواییش خیلی و عجیب و غریب رشد پیدا میکنه. به نظرم اگه مسلمانان رو یک پیکره در نظر بگیریم، چون برای آدمایی که این روزا خیلی ناامید میشن، میگن آقا تنهاییم، خیلیاشون کاراشون رو انجام نمیدن و اینا دچار نقصی شدن، پیکره اسلام نقص عضو پیدا کرده به اصطلاح چند از کشورها و اینا دیگه، پس فاتحه همیشه خونده است. نه، همونجوری که پیکره بدن این اتفاق براش میفته، پیکره جامعه اسلامی هم ممکنه یه جایش نقص عضوی داشته باشه، اما اون جایی که کار میکنن جبران میکنن. حالا همین که مملکت خودمون، انقلاب خودمون، همین مقاومت حزب الله لبنان و نمیدونم فلسطین و جاهایی که هست و یمن عزیز و شجاع، اینا دارن کمکاری و خلل و نقص عضو جای دیگه هم جبران. اینجوریه؟ همینطوره. بله بله، بالاخره خدای متعال نمیگذاره که پرچم به زمین بمونه. و حالا اگر بخوام یه تشبیه بکنم، چون من عرف نفسه فقط عرف ربه. ببینید ما یک روحی داریم که این روح مسلط بر همه اعضا و جواره. یه عضوی که کمکاری میکنه عضو دیگر رو فعال میکنه. دقیقا. چون این جسم نباید زمین بخوره دیگه. عالم هم یه روحی داره که روح عالم خدای متعاله. خدای متعال داره مدیریت میکنه جبهه انبیا رو و جبهه حق رو. یه گوشش که زمین میخواد، یه گوشه دیگر بالا میاره که این پرچم زمین نمونه. خیلی ممنون. سلام. دست شما درد نکنه، خیلی استفاده کردیم مثل همیشه از فرمایشات شما. یه ویژگی خاصی هم که آقای حاج ابوالقاسم عزیز نازنین دارن که فرمودن دولابیش هم بگین، آقای حاج ابوالقاسم دولابی عزیز، اینه که قرآن رو در سینه دارن، حافظ کل قرآن کریم هستن و هر جا هر مبحثی که عنوان میشه سریع فایل ذهنشون جدا میکنن، آیات رو متناسب با اون میفهمن و این خیلی کمک میکنه به جذابیت بحث و کاربردی در شدنش. خدا خیرتون بده، اجرتون با ثواب قرآن کریم. امید ندارین؟ قربان شما، محبت مخلص شما هست. خیلی ممنونم که تا پایان برنامه خودتون رو تماشا کردین. روابط عمومی سازمان 162 اعلام نظر بفرمایید، خیلی خوب میشه. مراقب خودتون و خوبیاتون هم باشید. در پناه قرآن و اهل بیت. التماس دعا یا حق